با نام و یاد خدای مهربان، افغانستان چند دهه است دچار فاجعه شده. یکی از ابعاد فاجعه در افغانستان فاجعه فرهنگی است. من باب نمونه وقتی به رسانه های اجتماعی سر بزنیم یا به تلویزیون ها و رادیوها، اکثر اوقات برنامه ها توأم با اعصاب خرابی کلمات رکیک می باشد. رادیو کتاب در حد توان ناچیز با استفاده از حضور دانشمندان، دیپلمات ها و خلاصه کسانی که کار کشته اند و در عرصه سیاست و فرهنگ پخته شدند، تلاش می کند تا در این باب نکته های را ذکر نماید و به بررسی بگیرد که شاید ممد باشد برای رسیدن به آرامش روانی و امنیت ملی. با همین آرزو برنامه نکته های هفتم را با حضور دو عالم، دو دانشمند و دو دیپلمات، سید مسیح عاطف و سید عبدالرزاق لقمان شروع میکنیم. و اول از عاطف صاحب آغاز میکنیم. عاطف صاحب، ما به خدمت شماست. با سلام حضور شما جناب لقمان صاحب، مخاطبای محترم رادیو کتاب. ما بسیار خوشحال هستم که خود در بین شما میبینم و در بین بزرگوارای مثل شما و یکی از کسایی هستم که رادیو کتاب به ما فرصت میگذاره تا جای ما صحبت بکنم، ولی بیشتر ما خوشحال میشم تا میاموزم بزرگوارایی که در این برنامه ها اشتراک دارد. موضوع مسائل فرهنگی و یا به اصطلاح هم جنگ و جدل است که در رسانه ها وجود دارد. مقدمه کوتاه بخواهیم بگویم که چون برمیگرده به یک کوتاه ارتباط به برنامه قبلی هم داره، میخواهیم یک چیزی که خدمت عرض بکنم و این است که وقت موضوعات بررسی میکنیم از دو منظر میتونیم، یعنی از دو جایگاه میتونیم بررسی. جایگاه اولی این است که ما خود ما را شامل همین معادله را که ما به بررسی میگیریم، خود ما شامل همین معادله میبینیم که خاصتا و فطرت انسانی است و شامل از این معادله هستیم. به طرفانه نمیتونیم در رابطه با اون معادله صحبت بکنیم، در رابطه با اون مسئله صحبت بکنیم. و یکی از که از جایگاهی صحبت میکنیم یا جایگاهی مسئله رو بررسی میگیریم که خود شما شامل از قضایا نیستین یا خود شامل قضایا نمیبینین، با این که هم کمی میشه به طرفداری بینجامه به خاطر گرایش های ایدئولوژیکی که مردم ها دارن، ولی اکثرا تا 90% بی‌طرفانه تر خود بود. به این منظور ما هم در رادیو کتاب من میبینم اکثرا کوشش به می است که از جایگاه بی‌طرفی صحبت شد، جایگاه نه ای که خود ما رو شامل از این معادلات میبینیم، یک بخش از این معادله خود احساس بکنیم و بعدش هم بپردازیم به بررسی که مطمئنا و فطرتا اگر یکمچو قضاوت های صورت بگیره ما به طرف نخواد موندیم. ولی این که مخصوصا در رسانه های اجتماعی ما با یکمچو مسائل سردوچار هستیم، یکی خب برمیگرده به مسائل خود. مثلا اگر یک کمه که به عقب بریم، یک کمی به عقب بریم، زیاد بریم، مثلا دهی دموکراسی، ایجاد جنبش ها و نوزت ها و ای الفاظ، میبینیم که از اونموج چون پختگی کامل وجود نداره، چون یک ما از یک حالت که در یک حالت پختگی شروع نمیشه کار، میبینیم که مسائل به خشونت کشیده میشه. ما میفهمیم ما قضایا را به اگر یعنی قضایا که شب ثبت تاریخ است که این جنبش هایی که موجود بوده، چی چپی چی راستی چی میانه، همیشون با یکی دیگه نه با صحبت کردن، اکثر بکسن با مشت و با لگت با یکی دیگه صحبت میکردن و حتی با قتل گپا منجومید که بعد از مو مثلا مو مسائل و مو تشنجایی که پیش میه و مخصوصا مو یکی دو قتلی که صورت میگرده پوانتون کابل، یک زنگ خطر هم به دولت مثلا بسدا در می آید و دولت متوجه میشه که این جنبش ها به طرف افرادگرایی میرن و اکستریمیزم آغاز میشه و این خطر از بر جامعه میده و میخواد دست به اکسل سر دستگیری ها میدن. در اون زمان ما میفهمیم دست به اکسل سر دستگیری ها زنه میشه و میرن به زندان و یک تعداد از مردم ها فرار میکنن و یک تعداد زندانی میشن و بعدش هم قضایای بعدی میاد که میبینیم چپی ها و راستی ها و جنگ و بین خودشان و مثلا گروه های تنظیم های جهادی همیشه بین خود
در یک زد و خورد و جنگ و جدل می باشند و این تصفیه و این تصفیه بین در میان خودشان این تصفیه ها تنها مربوط به گروه های جهادی نمی شود. پرچم هم چپی هم بسیار تصفیه ها دارند ولی کمی به سر صدا تر انجام می دن، زیاد برملانی، ولی اینا مخصوصا حفظ الامین وقتی که می یک تصفیه بسیار عظیم در بین خودشان شروع میکنند. این همش برمیگرده به این که ما از لحاظ سیاسی به پختگی که باید برسیم نرسیده بودیم و از یک حالت نیمبند شروع که از یک حالتی که هنوز لازم نبوده ما به اون مسائل بپردازیم پرداخته شد به اون مسائل و ای باعث خشونت دیگه پا شد. خشونت از امروز نیست، از دیروز نیست. اگر ما ایره تصور بکنیم که خشونت مثلا از بعد از دوره آمدن مثلا سقوط حکومت دکتر نجیب شروع شده یا مثلا از حکومت دوره اول طالبان یا از جمهوریت، نه، این خشونت ریشه طولانی و تاریخی داره. البته این که من کوتاه رفتم به در دموکراسی میگه پا، ولی خشونت بس مسائل خشونت که خشونت آمیزی که امروز در افغانستان و در بین رسانه ها در بین مردم در بین جوامع دیدیم داشت، این ریشه های تاریخی دارد. ریشه هایش برمیگرده به مسائل سیاسی و تاریخی و اجتماعی ما. اوج قضایای صورت گرفته که خشونت ها امروز ما میبینیم. این خشونت ها است که در او وقت مساله گذاری شدن بعدش پخته شدن و امروز ما اونا رو میبینیم که از دیگ میبرایم بیرون. این خشونت ها امروز دیده میشه ولی خشونت ها در او وقت دسته گذاری شدن. این یک قضیه، یک مسئله دیگه ای از لحاظ تاریخی و فرهنگی شد، از لحاظ تاریخی و سیاسی شد، ولی از لحاظ علمی و اکادمی کشی یک دلیل دیگه که بسیار ما رسانه های ما مردم ما خشونت گرا شدن، کمبود دانش مسلکی در بخش هایی است که ما در او صحبت میکنیم. ای باعث میشه وقتی که شما دلیل برهان منطق، وقتی منطق از بین منطق نبود، یعنی منطق پا پس کشید، جنگ پا پیش میکشد. ای خو یک مقوله بسیار مشهور است. یکی از دلایل شمی است. ما نمیفهم، با فکر میکنم در برنامه قبلی گفتم یا یکی دو برنامه قبلتر گفتم که گذشته سیاست در افغانستان عوام زده شده، همه سیاست مدار هستند، همه در رابطه با سیاست صحبت میکنند و هیچ کدام ما از یکی دیگر کمتر نیستیم. همه ما میفهمیم که چی گپ است، شاید هیچ کدام ما نمیفهمیم که چی گپ است. همه ما سیاست مدار هستیم، همه ما در سیاست دسترسی داریم، همه ما تنها سیاست نیست. اگر شما رسانه ها رو ببینید، اگر مسائل سیاسی صحبت میشه، امو بزرگوارایی که هستند در رابطه با سیاست صحبت میشه، باز مخصوصا این قضاها در بین جوان ها بسیار رواج داره، نه در بین یک کمه که کسایی که سنشان پخته تر است شاید کمتر. متخصص سیاست هستیم، متخصص انسان شناسی هستیم، متخصص علوم اجتماعی هستیم، متخصص تاریخ هستیم، متخصص جغرافیای منطقی خود هستیم، در همه بخش ها و در همه رشته ها متخصص. امی خودش یکی از دلایل امی چون منطق وجود نداره، چون ما دانشی که باید برای از او اتکا بکنیم و بپردازیم بررسی قضایا وجود نداره، بلکه چون یکی از شیوه های مناظره با خود است. دانشمندا و مردم ها با خودم، تنها دانشمندان همگی با خود مناظره میکنن، از خود سوال میپرسن، به خود جواب میگن و بعدش هم در سطوح پایینی فکر میکنن جوابایی که دادیم درسته و امو جوابا را امو سوال بر سوالات خود جوابایی را که پیدا کردن امو جوابا را در همه جا استفاده میکنن و فکر میکنن امی بلا تشبیه یا عیاذا بالله آیات قرآن است و این امی حکم است که غیر قابل تغییره. امی چیزا باعث میشه که ما میریم به صورت خشونت، میریم به طرف مثلا مسائلی که امروز ما شاهدش هستیم، ولی باز به عنوان تکرار اصل میگم این چیز جدید نیست، چیز نو نیست، این چیزی است که از گذاری شده از سالهای سال و بعدش آمده امروز خودش نشان میده، متبلور شده خودش نشان میده و ما امروز نتیجه رو میبینیم که یکم چو قضایی رخ میده، یکم چو توهین، تحقیر، جنگ، جدالای نفسی. حتی بزرگوارای ما را که شما نمیخوایم اسمایشان رو بریم، کلمات رکیک استفاده میکنن در رسانه، اما ما شاهد هستیم، نمیشه صحبت بکنیم. اگرچه که استفاده از کلمات رکیک مثلا در بعضی از ادبا و گپای ما جریان داشته، شعرهای کلان کلان در اشعار خودی گپا را دارند،
که او را بسیار جالب هم بود که من اجازه دیدم که کس توجیه میکنه میگه خوب و شعرهای کلان بزرگوارا وقتی کلمات استفاده کردن خود از اونها آدمای معقول هستند ولی مستمعین معقول نبودند، به او خاطر بر مستمعین نامعقول است، ولی این خو یک توجیه است، ما چون دوست داریم آدم میخوایم یک توجیه بکنیم. بازم امو قضیه است، یکی دلایلش او دلایل تاریخی است و دیگه هم دلایل نبوده، به نظر من نبوده دانش کافی مسلکی برای جرب است. من صحبت های مدام میخوایم خاتمه نمیتونم، ولی میخوایم استاپ بکنم ببینم که همکار از نیم چی میگه، بعدش هم میپردازیم و اگر نوبت رسید دوباره خاتمه میدیم. بسیار بسیار خوب سر. تشکر. تشکر از شما. اینجا چند سوال از فرمایشات شما ایجاد شد سر. یکی ریشه تاریخی خشونت، شما گفتین ریشه تاریخی داره. اگر ما با ایران و پاکستان مقایسه کنیم، در اونجا هم حکومت ها اول از خشونت شروع کردن. من با مثال آتاتورک در ترکیه بگیریم، رضا شاه را در ایران و عبدالرحمن خان در افغانستان. یک نکته ای که به نظر ما لازم است ما در اونجا در محد آگاهی اندک خود یک روشنی پرتون برای مخاطبین گرامی وی است که تفاوت کلمات رکیکی که شعرهای ما و شما من جمله مولانا استفاده میکنه با کلمات رکیکی صاحب نظرهای فعلی استفاده میکنه، در یک نظر بسیار سطحی است که اونا در اوج دانش و کلمات استفاده میکنه و اینا با قلت تعبیر و دانش روبرو میشه، متوسل در فحش و دشنام میشه. گاوان و خران باربردار بهز آدمیان مردم آزار از حضرت سعدی داریم ما، از مولانا هم داریم، آیه قرآن هم است که کسی که کتاب میخونه عمل نمیکنه مثل خر است که کتاب بار باشه. ای تعبیرات آمده تا رکیک زدایی کنه، ولی ما دوچاری به عقیده ما البته دوچاری یک نوع تعبیرات سو شدیم که وی را ترویج میکنه و امور رقم که شما فرمودین دیگه توضیح زیاد در این مورد لازم نیست. انشالله که دوستان مطالب ما را خودشان میگیرن. خب ما از همه سوالات تر میشم، سوال دیگر هم طرح میکنم. اولی ریشه تاریخی بود، ریشه تاریخی خشونت، و دومی که شما گفتین تعبیرتانی بود که همه خود در هر مورد متخصص فکر میکنی، واقعا راست هست. میتونیم بگویم که کلگی ما همه فن حریف هستیم، ولی حتی یک فن هم حریف نیستیم. امی همه فن حریف بودن چی ربطی به خشونت داره؟ باز اگه فرصت شد در شما توضیح میخواییم. دکتر صاحب لخمان بزرگوار در خدمت شما هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب مسیح سب گرامی، جناب عاطف سب گرامی، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما صحبت های جناب عاطف سب گوش دادم. ما 50% امرش موافق هستم، 50% امرش مخالف هستم. چند دلیل خودم میگم. اولی که ما باید عمومیات صحبت نکنیم. مثلا در عمومیات ما در یک از یک کشوری صحبت میکنیم که ما در طول 50 سال 53 میلیون انسان قتل شده، به شهادت رسیده، یعنی دفن شده. از 3 میلیون انسان ما مثلا 10 میلیون یتیم و یسیر بیچاره داریم. ما من حیث منطق ما تامین عدالت اجتماعی است. منطق این بحثا کلش درد است، رنج است، ضرر است که مردم این قضیه را البته در طول 50 سال چشیدن و لمس کردن، مشاهده کردن، و امروز هم ما میلیون ها مهاجر در خارج به می خاطر داریم و این منطقیتش ای است، منطقیتش اجبار و اکراس. و این بحثا بحثا علمی نیست، این بحثا درد است، این بحثا غم است، این بحثا ای است که ما چطور میتونیم این قتل ها، این جنایت هایی که صورت گرفته اینا را ممنوع قرار بدیم و اینا را دوباره اجازه ندیم که به نسل نو سرایت بکنه. چون ما از اتاق های فکر صحبت نمی کنیم، ما از مراکز تحقیقاتی صحبت نمی کنیم. ما میام یک فرد می چشم دید خودم میگه، چون هر کدام ما که 50 سال عمر داریم تاریخ زنده هستیم و این چیزها رو کل به چشم دیدیم، شهدا رو دفن کردیم و یتیما رو دیدیم و امروز هم میبینیم وضعیت. بنان به طور عمومی اگر کلیگویی ما بکنیم و کسای کارشناسایی که در تلویزیون ها کلیگویی میکنن، این قضیه اصلا هیچ فایده ای نداره. و غیر از اینکه مطرح کردن شخصیت سازی میباشه، یو هیچ مفیدی نیست. به خاطر از اینکه این خوب انتقاد بسیار آسان است، میگه تخریب بسیار. این هدف ما جناب عاطف نیست، نیست هدف ما عمومیات است. مثلا آقای تورسن می عادت داره که می از عمومیات گپ میزنه. در عمومیات مشکل ما هیچ حل نمیشه. عمومیات ما میدونیم که
اما میایی که طرح ما چی از ما امروز مهمترین نیست که ما ظلم و وحشت و بربریت از افغانستان خود یا از کشور خود ایره باید ریشکن بسازیم. ما مثلا بیسوادی و جهالت و بدبختی و بداخلاقی که فعلا جریان داره ایره باید از بین ببریم. یک موضوع ای که در 50% که ما موافق هستم روی از او صحبت نمی کنم، 50% که ما مخالف هستم او را صحبت می کنم. جناب عاطف سه موضوع تخصص گفتن، نه هیچ کسی متخصص نیست، همه ما مجبور هستیم صحبت می کنیم. هیچ کسی در یک قضایی که ما میایم صحبت می کنیم دیگه دوستایی که صحبت می کنه، ولی هر کسی برداشت خود، هر کس به نظر به تعهد خود، نظر به دانش خود، نظر به مسئولیت خود، نظر به تخصص یا کارشناسی که داره در مورد مثلا او میای صحبت می کنه. فرض کنیم ما وقتی که در مورد مقداری که در دانشگاه الازهر درس خواندیم، تا جایی که من از بود دینی، بود اسلامی، بود فقهی قضایا رو ما میدونم، ما بسیار احساس مسئولیت میکنم و حتی خجالت میکشم. من چرا می حقایق به شکل واضح بیان کردن نمیتونم و حتی بسیاری از چینل هاست که واقعیت های تلخ افغانستان که بر مبنای شریعت و دین خدا او حرام و حلال است او را حتی اجازه نمیتن که بگویم، بخاطر از اینکه ما به گونه مثال میبینیم که جنایتکارا از کودتای 73 شروع تا امروز یک جنایتکار هیچ کسی اعدام نکرده، یک جنایتکار هیچ کسی به اصطلاح جزا نداده، شامل کمونیست ها، شامل مجاهدین، شامل طالب ها، شامل جمهوریت و شامل این جمهوریت. این حال ای محصول از چی است؟ محصول از کمکاری ماست که ما نتونستیم اما مسئولیت های خود به شکل درست شدا بکنیم. به امو خاطر است که جنایت با جنایت، جنایت با جنایت، یک که پیدیگر چی میشه و جنایتکار میه میلیون ها دلار دزدی میکنه، میره در خارج زندگی میکنه، باز فرزندش میه رسانه میسازه، باز میه باز میبینه که از پدر خود دفاع میکنه، میگه پدر من خوب کرده که مثلا 200,000 نفر کشته و این کرده آن کرده. این به تخصص رب نداره، این به چشم دید ما رب داره که ما چشم دید خود، ما چیزی که گواست ما من حیث یک انسان، من حیث یک مسلمان باید دیر بیان بکنم این درد خود که حد اقل او برادر او خواهر این می آدم جنایتکار است در عقب زی نباش. و یک دومی که در به طور مجموع قسمی که جناب عاطف صاحب گفتن در افغانستان لاقانونیت همه مشکل ما را، همه ما را به مشکلات مواجه ساخته. ما افغان ها نه به قانون بین المللی متعهد هستیم نه به قانون شرعی متعهد هستیم. به این معنا که وقتی که قوانین بین المللی را آوردن در طول 20 سال ما دیدیم که حتی رؤسای جمهور ما او را تطبیق، مثلا در انتخابات شما دیدین که برنده کسی دیگه بود و نا برنده کسی دیگه را اعلان کردن. شما و در موضوع تقرری ها، در موضوع دیگر تصامیم شما این همه ما مشاهده کرد. قوانین شرعی یعنی طالب است که مثلا حقوق زن مثل آفتاب روشن است، لکن طالب با آیات قرآن عظیمشان، با احادیث پیامبر، با روایت اسلامی، با اخلاق اسلامی بازی میکنه، همش پایمال میکنه، خلاف آیات قرآن عظیمشان حکم صادر میکنه. خب این وضعیت است. یعنی ما اگر ما ایت فکر کنیم که طالب جز از افغانستان نیست، متاسفانه طالب جز از افغانستان است و خیلی مردم هم متاسفانه به همین قضیه راضی هستند، یعنی ضد زن هستند، زن ستیزی و یک فرهنگ برشان تبدیل شد. این حال ما ایره درد بیان میکنیم، ما امو مسئولیت خود ادا میکنیم، ما امو معلومات را که از متن قانون و دین و فرهنگ و عنعنات خود داریم او را بیان میکنیم. این قضیه دیگه ای که افغانستان از نظر مطبوعات یا از نظر تبلیغات با جناب عاطف صاحب من موافق هستم از هم پاشیده، چرا که هیچ کسی به هیچ معیار احترام نمیگذاره، هر کسی در عقب قوم خود مخفی است یا در عقب امو اهداف خود مخفی است یا در عقب امو گرایشاتی که داره و از او قطعا یک کلمه هم صرف نظر نمیکنه. به گونه مثال مثلا اگر ما هر گروه در عقب امو گروهی که از دور 100% معقول و مقبول میدانه از او دفاع میکنه، از او حمایت میکنه، اما ما باید یک دیدی بی‌طرفانه داشته باشیم، دیدی نهایت عدالتمندانه داشته باشیم، دیدی این داشته باشیم که نسل آینده و نسل فعلی از ما چی میآموزه و ما چی پیام را به نسل آینده میرسانیم، به خاطر از اینکه ما هدف اساسی ما ریشه‌کن کردن تشتت، پراگندگی، عدم وحدت، انزجار، نفرت، دین ستیزی، انسان ستیزی، اخلاق ستیزی و این قضایا باشه. و اگر اهداف کلی ما این قضایا باشه، باز این در ای هر انسانی میتونه که بسیار به وجه حسن یا به شکل ممکن است که تخصص مندانه یا غیر تخصص مندانه بیاید در مطبوعات اظهارات خود را شریک بسازه به مردم، حداقل یک ادای مسئولیت کوچک شده میتونه. بنان
از طرف دیگه ما در تفکیک جنایات ما بسیار کمکاری کردیم، ما حقایق نگفتیم، به مو خاطر است که امروز مثلا جنایتکارای زمان کمونیست ها آمدن در مجاهدین، از مجاهدین جنایتکارای مجاهدین و جنایتکار کمونیست ها منتقل شدن به طالب، جنایتکارای طالب و مجاهدین و کمونیست ها منتقل شدن به جمهوریت، اینال پس منتقل شدن به طالب. بنان در اینجا امید در انسانی که درد میکنه، انسانی را که بسیار آزار میده، من شخصا بسیار اذیت و آزار میده، ای است که چرا نام همی جنایتکارا گرفته نمیشه، چرا اینا را کسی جزا نمیده، چرا هیچ گاهی اینا نه در خارج و نه در داخل، فقط حکومت حالا یک پنج نفره فکر میکنیم که در لیست چه قرار گرفته بود. یکی قضیه دومی که ما جنایت باید تحقیق باشه که چرا چگونه چه وقت تا کی، یعنی به این معنا که در افغانستان در حکومت فاسد یک مروج بود که یک کسی که قومدار می بود، یک کسی که زورآور می بود، او اگر صدها میلیون دلار دزدی می کرد، اختلاس می کرد، او چیزی نبود، دنیا گل گلزار بود، و اگر یک مامورش که به حمایت می بود یا بی چی می بود، به گونه مثال آقای اکلیل حکیمی وزیر مالیه بود و دزدی او، برای من معلوم است که چه قسم دزدی او کرده چون سفیر ما بود. اینال در واحدی یک وزیری بود که از برادرای هزاره بود، بیچاره را او را گرفته بود در 4 میلیون دلار تهمت و او آخر براءت حاصل کرد. اینال اینو آقای اکلیل حکیمی را آقای خلیلزاد، رئیس جمهور کرزی، رئیس جمهور غنی، آقای مسلمیار اینا حمایت میکردن. اینال ما من حیث یک مسلمان، من حیث یک افغان، من حیث یک کسی که علوم دینی خواندیم، علوم اجتماعی انسانی خواندیم، بر ما غیر قابل قبول است. این درد من حیث یک دانه سرطانی همیشه در ذهن ما است و در هر جای ما کوشش میکنیم که اگر ما اکثریت بیانات ما در تلویزیون ها ببینیم، ما می قضايا رو دامن میزنم، میگم به خاطر چی که ما چیش می خود دیدیم، به خاطر اینکه او هزاره بود، بیچاره بود، او را باید محکمه شوه، اما این شاهزاده روم باید محکمه نشوه، این باید واشنگتن دی سی بره، بهترین زندگی هم داشته باشه، باید که سفیر امریکا باشه، باید وزیر مالی هم باشه، باید که مثلا سفیر ژاپن هم باشه، سفیر چین هم باشه، و صدها میلیون دلار هم دزدی کنه، دیپلمات های خودم خودش انتخاب بکنه. این کجای ازی مثلا ما او را قابل قبول است برای انسان، انسانی که درد داشته باشه، انسانی که با هدف باشه، این چیزها را قطعا برش قابل قبول نیست. ما در شرایط فعلی خلاصه گپ ای است که ما نه تخصص ماندن عمل میکنیم و نه هم ما به حساب درد به شکل خاص الخاص بیان میکنیم و نه هم ما بسیار عدالتمندانه جنایات و فسادها را به شکل تفکیکوار بیان نمیکنیم و همزمان ما مسئولیت های خود را که آنچه که لازم است به نسل آینده و به نسل فعلی به شکل درستش نمیتونیم که برسانیم، چون که ما بی برنامه هستیم، یعنی یک حرج و مرج کلی وجود داره. بسیار تشکر. تشکر دکتر صاحب بزرگوار، خیلی فرمایشات خوب. در بعض جای اصلا فرمایشات شما با فرمایشات عاطف صاحب هیچ تناقضی نداشت، به دلیل از اینکه من با مثال وقتی شما از نبود یک محکمه عادلانه شکایت کردین، تصور نمیکنم که عاطف صاحب هم در این مورد مخالف نظر شما باشه. و یکی رسالت ما و شما مطبوعاتی ها و صاحب نظرات چی است؟ در این مورد ما یک سوال دارم، باز می پردازیم، اما قبل از او چون کسی را به نام اکلیل حکیمی نام گرفتین و گفتین این دزدی کرده، لطفا نمو دزدی از این را روشن و مستند بیان کنین که این آدم یا طرفدارایش اگه شنید بیاید در رادیو کتاب از خود دفاع بکنه. مهربانی دکتر صاحب. بسیار زیاد تشکر جناب مسلم صاحب گرامی. این آدم خوشبختانه ما در یک برنامه به نام بانو شهید یک برنامه داره، در او ما این را تفصیلا گفتیم، در اوجه حدود یک ساعت صحبت کردیم. این آدم بسیار زیاد کارهای بزرگ را در سطح افغانستان به خاطر منافع شخصی خود انجام داده. یک گل سرسبدی بود که رئیس دفتر جناب هدایت امین ارسلان در اصلاحات اداری بود، اینا یک دفتر داشتن به نام RQA، یعنی افغان کوالیفاید ریترن، یعنی تو یک برنامه بود و اینا به خواست خود مردمای را، قوما و خویشاوندا و هم فکرای خود از خارج به نام متخصص می آوردن، در متن حکومت جابجا می ساختن. این شاهزاده باز چی شد؟ آمد سفیر چین شد. باز من که در ژاپن بودم، ای آمد سفیر ژاپن شد. در ژاپن در سال 2010 ده 5 میلیارد دلار از سال 2010 الی سال 2025 برای افغانستان اختصاص یافت که یک شهرک به نام شهرک دسپ ساخته میشه
اینمی آدم با آقای زاخلوال، با آقای سکرتر اول ژاپن به نام آقای واتانابه که اینا به دستور آقای زاخلوال چون وزیر مالیه بودن همین دفترش انتقال دادن برای ریاست جمهوری. اینمی 5,000 میلیون دلار تا امروز مفقود الاثر است و او شهرک ما از نظر پاورپوینت شهرک دیدم، اسنادش دیدم، اما شهرک کس نساخت، اما پول معلوم نیست که در کجاست، فقط همقه میدانیم که او پول گم است، واضح نیست، روشن نیست. باز اینمی آقا زاده، اینمی شاهزاده ای رو ما آوردن موین وزارت خارجه ساختن، موین سیاسی بسیار موضوع مهم. باز اینمی شاهزاده را سفیر در امریکا ساختن و این شاهزاده جناب عاطف صاحب امیدوار هستم که امیر آزار رو مثل ما رو افشا کنه یکان دفعه، این قضایی رو لطف کنه بسیار خوب میشه که برای ما کمک میشه. ای دیپلومات های خودش در وزارت خارجه گلچین میگرفت میبردن به امریکا، در حالی که در وزارت خارجه ما اصول مایی است که ما ریاست منابع بشری داریم، از نظر قانون هر دیپلمات باید 3 سال در افغانستان سپری کنه، 3 سال در خارج، همون ظرفیت کفایت و تمامی مواصفات رو داشته باشه. اما این خودش انتخاب میکرد میبرد و همین کارم کرد، 8 نفر برد دیپلمات های خود، همهش به اصطلاح به حیث مستشار با امتیازات بزرگ، یعنی که در سطح جهان همی کار نشده بود، خودش انتخاب میکرد، خودش پوزیشن میده، یعنی خودش رئیس جمهور بود، خودش قانون بود، قانون اساسی بود، چیزی که میخواست. امی شاهزاده روم باز آوردن وزیر مالیه ساختن و این شاهزاده روم باز اینال در امریکا بسیار یک زندگی عالی دارد. بنان در ای در ای دیگه ما چی باید بگویم جناب مسیح سیب گرامی؟ بسیار تشکر دکتر صاحب. یک سوال دیگه هم جواب بتین، چرا مگین شاهزاده روم؟ به خاطر از اینکه خود نازدانه بود دیگه، هم کرزی را دوست داشت، هم اشرف غنی را دوست داشت، هم اتمری را دوست داشت، هم خلیلزادی را دوست داشت، هم هدایت امین ارسلان را دوست داشت، به او خاطر دیگه شاهزاده بود. وقتی کسی که شاهزاده روم نباشه خود کارا کرده منظور نمیتونه. که شاهزاده روم باستان بوده، گلادیاتور هم داشت فیب یا نه؟ داشت داشت هر چیزی داشت. ما توقع ما از تمام دوستان کارمنده دولت صادق امی است که بیاین افشا کنین، والله اگه چیزی شما، من قسم براتون میخورم هیچ کسی هیچ کردن نمیتونه، شما در کشور دموکراسی زندگی میکنین، بین شجاعانه بگوین که اینی فرد اینی کار کرده. من اولین بار است این کار ای اقدام کردیم، خوشبختانه یک از دیپلمات ها در فیسبوک بر من نوشته کرده بود که خودت این چیزها رو بیان کردی و از نظر دینداری چوترکایی. من گفتم این موضوع دینداری نیست، یک انسان بیدین میتونه که یک افشاگر افشا کنه، این موضوع به دین هیچ ربطی نداره، این موضوع اخلاقی است. باز بسیار خرسند شده بود دیگه. من خواهشمند هستم که تمام جوان ها بیان افشاگری کنن، یک ذره بگوین مثلا صدها میلیون دلار مفقود شده، کی را مفقود کرده، همه ما میدانیم که کی را دزدی کرده، حالی بیان نمی کنند و همون تو خودم مخفی. هدف ما جناب عاطف صاحب نیست، هدف ما دیگه دوستایی است که گوش دارن، گوش میکنن. بسیار خوب سب. یک داستان دیگه هم بود در مورد اکلیل حکیمی که میگفت در سفارت امریکایی قدر پول خرج کرده که باید دیوارایش از زمرد می بود. آیا دقیقا او کار کرد در سفارت امریکا با یک هارون، با یک دیپلمات، او خودش جناب موسیلی زیبه داستان برای 1 ساعت 1.5 ساعت 2 ساعت وقت است که او داستان های دیگه یوزور بیان بکنیم. او نمو رو مستند کنین سید دیگه، ما که دانشگاه نمیدونم. ساختیم پیشکش یک دانشگاه به نام صلح را کرده بود، برو چون تو مرغا کرد بازورم جناب موسیلی زیبه یک روز دیگه است که بازور تفصیلوار براتون بیان، بسیار جالب است. بسیار و خوب. و 5,000 میلیون دلار دزدی شده، مفقود است امروز، گپ عادی نیست قضیه. واقعا واقعا امیال عدد که گفتین مر گریه گرفت که یتیمای ما گشنه است و چه خیانت های شده. خب میریم خدمت عاطف صاحب و این برنامه ها رو ما و شما ادامه میتیم انشاءالله. عاطف صاحب بزرگوار بفرم. با سلام مجدد، ما یک شما سوال پرسیدین، ما نفهمیدم متوجه نشم، ولی مگر میخواین قبل از سوال شما رو بزنیم بریم به یک چیزای دیگه هم بریم؟ سوالای مرا اگر کوتاه جواب بتن سب، که حتماً گفتن که این خشونت ریشه تاریخی داره، از کجا این ریشه شروع شده؟ یعنی یک چیزی ریشه تاریخی گفتن یک مطلب گنگ است، یک نقطه مشخص اگر بگوین سب. بسیار تشکر جناب محسنی سب. من وقتی میگم ریشه تاریخی داره، شما یک مقدارش در رابطه با افغانستان و کشورهای دیگر خودتونم در رابطه صحبت داشتین، گفتین که او خشونت های دولتی بود و ما خشونت به دو بخش، یکی خشونت هایی که بین مردم بوده و خشونت های دولتی تفکیک کرده میتونه. خشونت های دولتی یک بخش های جداگانه چیزهای جدا کرده طرف دولت های ایمان میشه، ولی
خشونت که بین مردم مروج است، که بین خود یعنی یک حالت به اصطلاح عام زد و خورد دارن، او یک بخش جداگانه است از لحاظ اجتماعی. من گفتم رشته تاریخی داره، این برمیگرده به مناسبات اجتماعی ما در تقریبا 150 سال قبل و از امروز نیست دیگه، که یک بخش شما در رابطه با نادرخان گفتین، کلمه نارا گفتین، مثلا ما داریم، من نمیخوام وقت مخاطبار در این رابطه بسیار ضعیف کنیم، چون یک مسائل است که بسیار بسیار قضایی است که او از من شمس است دیگه، تعویض هایی که صورت گرفته مثلا در جامعه وجود داشته، حتی هنوز هم وجود داره، مثلا از لحاظ اجتماعی، از لحاظ فرهنگی، از لحاظ زبانی است. گاهی اوقات شما اجازه نداشتین تا به زبانتون صحبت درک بکنین. منظور من این نیست که یا مثلا در رابطه به فارسی یا پشتو، در هر زبان که شما میخواین. من یک بسیار چیز ساده رو میگم، در یک وقت ما در وزارت معارف در ریاست تجهیزات ثانوی و علمی و مسلکی ایفای وظیفه میکرد به عنوان علمی و مسلکی، بعدش ما میرفتیم بر نظارت دیگه پای مکاتب به ولایت های مختلف. من اولین بار که به ولایت فاریاب رفتم، بسیار به من جالب بود، مردم ازبکی صحبت میکرد، مگر کسی ازبکی ننوشته کرده میتونه، نخوانده میتونه. شما فکر بکنید، این شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید یک مسئله بسیار پیش با افتاده، چرا یک آدم نمیتونه به زبان مادری صحبت بکنه؟ میتونه صحبت بکنه ولی نمیتونه نوشته بکنه، نمیتونه بخونه. ما امیالم بیادم است، یک شاعر بود اونجا، یک کسی عالم، بعدا آیست آیست آله و مثلا کم کم از بین رفته، انکشاف پیدا کرده. فعلا یک چند سال بعد که من رفتم دیدم نه، مردم آغاز کرده بودن و شروع شده بود نوشته کردن و خواندن. یک شاعر داشتن، اگه من اشتباه نکنم تخلصش تاشقین بود، لبریز شده، اما یگانه کسی بود که میتونست به زبان ازبکی شعر بگه، نوشته بکنه و بخونه زبان. اگر کسی چیزی نوشته بکنه، اگر چه الفبای مشخص نداره، الفبای عربی استفاده میکنه، مثل که زبان فارسی الفبای عربی استفاده میکنه اونام، ولی امیرم کسی نمیتونه نوشته بکنه، کسی نمیتونه بخونه. این مسئله به این سادگی نیست. شما فکر کنید این من ما که بیان میکنه جان ببخشید بفرمایید. به خاطر که مطلب واضح شد، ای به نظر من خیلی ریشه تاریخی دراز داره. شما وقتی که تاریخ فارسی رو بخونین، کسایی که فارسی رو رشد داده ترک تبارا است که به نحو زبانشان با ازبکی بسیار نزدیک است، دقیقاً اما این را ما میتونیم بگوییم یک فراموشکاری، ولی نمیتونیم بگوییم خشونت زبانی. اگرچه خشونت زبانی هم در افغانستان بوده و فکایی بسیار معروف داریم، ما شما که ازاره از دایزنگی سرباز بوده، وقتی که صاحب منصب برازی میگفته که یعنی تو رو بگو، میگفته سه بگوییم و او میزده ایره که تو چرا سه میگی، چرا چی نمیگی. بازی بیچاره میگفته سعی مده تو سه کده. این خیلی معروف بود، نه احتمالا راز هم بود. این خشونت های زبانی رو ما داشتیم، منتها امی خشونتی که نهادینه شده است، منجر به قتل و کشتار شده و میلیون ها خون ریخته، در انزی اگر یک اشاره بکنین سه ممنون میشه. کوتاه اشاره کنم، مرام رادیو کتابم تفرقه افغانی نیست. ما نمیخوایم بسیار به این مسئله به عمقش بریم، چون عمق از این ما را میبره به تقسیمات و به شعب میبره. ما نمیخوایم به او تقسیمات و به او شعب برم. ما بسیار به مو دلیل است که اجمالا صحبت میکنم، به طور اجمالی میگم که قضایای وجود داره، قضایای از لحاظ تاریخ، چون ما در یک مقطعی ما بهتر و بیشتر توجه و مرام مشایتی باشه که به یک گفتمان مشترک سیاسی برسیم. به اون خاطر چون زمان مناسب نیست برای ازی که ما ایخ، ولی یک فرصت، البته ما در یک شرایط بسیار بحرانی در کشور قرار داریم که وقت این فرصت به ما نمیده که در این موارد صحبت بکنیم بیشتر عمیقتر و به الف فصل از این قضایا بکنیم. این قضایا به الف فصل نیاز داره، این قضایا به فراموشکاری نمیشه که شما مثلا ما بگیم که بیاین از این بگذاریم، به گذشت نمیشه، ولی به الف فصل نیاز داره، باید الف فصل شود این قضایا، اما یک فرصت مناسب. هر سخن جای و هر نکته مکانی دارد. در همین شرایط فعلی که ما قسمی که جناب لقمان صاحب فرمودن در یک وضعیت ناهنجار اجتماعی و اقتصادی و سیاسی در افغانستان قرار داریم یا روبرو هستیم، که باید از این منجلابه که ما به او گرفتار هستیم، مردم بیچاره ما گرفتار، از او برای اگر ما بپردازیم به این صحبت ها، به عمق صحبت ها بریم، شاید که
ای هدف اصلی را تحت شعاع قرار بدن و شاید هم بسیاری مردم های باشند یا کشور های باشند یا گروه ها و گروپ های باشند که علاقه مند می باشند که مسائل بالا زده شود تا از اصل جریان ما به دور بفتیم به دور بمانیم از اصل جریان که عبارت زمو نجات ما از این وضعیت ناهنجار است. به دلیل ما نمیخوایم به عمق مخاطره بریم، ولی یک روز باید بریم، باید بپردازیم برش و باید برش الف فصل بکنیم و امین ما این به یک الف فصل تبصره بکنم صاحب جان، سخن ذکر از نشد. زبان ما میگویی کاملا درست. هدف ما آرامش روانی و امنیت ملی است یا اتحاد ملی، اما این آرزو را هم من دارم، هم شما دارین، هم دکتر صاحب لقمان و همه امی اعضای رادیو کتاب، که امی بزرگا از یک جای بیای امی مشکلات حل بکنه، به یک قرائت واحد برسه. ادامه بتین، معذرت که صحبت شما قطع کرد. خواهش میکنم، ولی مسئله مثلا جناب لقمان صاحب یک مسئله بیطرفی و عدالت پیش کشتر، واقعا یک مسئله بسیار اساسی و مهم است. با این که بیطرفی یک اصل اخلاقی است و عدالت هم یک اصل حقوقی است، به می دلیل است که بیطرفی میشه یک تعریف واحد داشته باشه، ولی عدالت یک تعریف واحد هم نداره. عدالت در حتی در قضایای مختلف در مقاطع مختلف تعریف خودش داره. و یک چیز دیگری که به ما تفکیک یک چیز یک مسئله بسیار خوب را بیان کردن، تفکیک جنایات. اگرچه که ما میگم که جنایت جنایت است و هیچ کس جنایتکار را نمیگن که جنایتکار زیاد است، جنایتکار کم، جنایتکار خوب، جنایتکار بد، ولی دقیقا ای بهتر است که رنگ جنایات معلوم شود که کی در کدام بخش و به کدام رنگ جنایت کرده. ما به این اصل باورمند هستم و با جناب لقمان صاحب موافق هستم که رنگ جنایات معلوم شود. جنایات بعض جنایات است که هم مرتبط به مقضی خشونت ها، بعض جنایات است که باعث شم امروز امی وضعیت امروز هم. یعنی جنایاتی که صورت گرفته که امروز ما به این حالت مواجه هستیم به دلیل امو جنایات هست. بنابراین جنایات رنگش روشن شد که کدام رنگ داشته جنایات. جنایتکارا خو ما فراوان داریم، ولی کدام از اینا به کدام در کدام جنایاتشان کدام رنگ را داشته. مثلا من میگم که امروزه نتیجه آمدن طالبا شاید دلایل خارجی هم داره، عوامل خارجی درش نقش داره، ولی عوامل داخلیش ما میفهمیم که اگر عوامل داخلی وجود داشته که طالبا ظهور کردن، طالبا تانستن در ظرف یک سال دو سال یک کشور کلان تصرف بکنن و یک همچو وضعیت را من دوره اولشون میگم او وضعیت مختنق او دوره را با وجود بیارن. خب یک کار بوده، یک دلیل وجود داشته، یک عوامل داخلی شدید قرار داشت، اونم هم جنایت است. به این دلیل ما لقمان صاحب موافق هستم برنامه باید ادامه داشته باشه. البته گفتن، مگر من فکر میکنم ما بیشتر زیاد از اینکه درد خدا میگیم که به عنوان تاریخ زنده و همی هم خودش اتاق فکر است، به خاطر از اینکه ما آنچه که میگیم تاریخ میگیم، ما کتمان حقیقت نمیگیم، نه شما نه من نه دیگه بزرگوارایی که هستن هیچ کدام ما. و همیشه کوشش میکنیم اکادمیک صحبت بکنیم، علمی صحبت بکنیم تا حد توان. بنابراین من با موافق هستم با لقمان صاحب با گفتهایش با شما. اگر چیز دیگه باشه که بخوایم صحبت بکنیم من خدمت صاحب، در غیر از مایک که میسپاریم به جناب لقمان صاحب و خود شما. گرامی، من تشکر میکنم از جناب شما، از جناب عاطف صاحب گرامی. ما بسیار به نزدیک شدیم، همی چه میگن میگه از گپ گپ میخیزه. همین صحبت ها خوب شد که انال ما به یک مسیر مشترک توافق نظر صورت گرفت که انشالله ما با می کاملا موافق هستم، موافق می باشم که ما افغان همه ما نظر ما موافق است، یعنی منتها طریقی بیان ما مختلف می باشه بعضی وقتا دیگه. بسیار جد تشکر، انشاءالله باز در مراحل بعدی جناب عاطف صاحب با می تاکید دارم، من تاکید دارم که این برنامه را ادامه بدین که در هر جلسه گپای جدیدی مطرح بشه و خدا حافظ ناصرتان باشه جناب مسیح سیم گرامی. دیگه وقت رو دارم قربان شما صاحب، این برنامه های ادامه داره. بیننده های گرامی، به آخر برنامه نکته های شماره 7 رسیدیم. این برنامه اندل فرصت ضبط میشه، ما تلاش میکنیم هفته یک برنامه تقدیم شما کنیم، اما این وعده را داده نمیتونیم به خاطر که همه بزرگوارا گرفتاری داره و من جمله حقیر هم. فقط نکته هایی را که ما میخواهیم واضح بسازیم، میخواهیم بی‌طرفی رسانه‌ای را رعایت بکنیم، یک آزادی بیان با عمق دل احترام کنیم، دو
از ادبیات ملایم استفاده کنیم، اگرچه که کارل پوپر فیلسوفی که همه فیلسوف او را قبول داره و استاد خطاب میکنه، در مقدمه کتاب جامعه باز و دشمنان آن میگه که گاهی اگر این کتاب درش کلمات رکیک میآید از روی مجبوریت است، چون میخواهد دوران خشن را به خواننده برسانه یا در ذهن خواننده تداعی کنه. در اینجا هم عین امو گپ است. ما یقین دارم مباحث ما داغ داختر میشه و انشالله این داغی ما از حد منطق فراتر نمیره. نکته ها درش باز است. از نظر من ممکن نکته یک چیز باشه، از نظر کسی دیگه دیگه چیز، و اینجا محل تضارب افکار، آزادی بیان و نیز اتاق فکری است برای ساختن آینده. تشکر از هر دو بزرگوار و دیپلماتای ورزیده وطن ما. رادیو کتاب، نیاز نسل امروز و فردا.